بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. سلام و صد سلام و صد درود به شما عزیزان و خوبانی که ما را همراهی میکنید در شناخت تاریخ پر مجد و عظمت سرزمینمون و شناخت شخصیت هایی که چون ستارگان درخشان در تاریخ بشریت می درخشند و این نیاکان ما که هم نام و هم ابرو حیثیتی برای ما کسب کردند و هم برای ما یک درس بسیار بزرگی رو گذاشتند که عزیزان راه ما رو ادامه بدید و چون ما باشید و در مسیر علم و دانش هیچ کم نیارید، همیشه در پی آموختن علم و دانش و فراگیری از قرآن و سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پیشتاز باشید. امروز میخواییم از یک امامی حرف بزنیم که بسیاری از مسلمان‌های دنیا با افتخار خودشون رو از پیروان این فقیه والا مقام میدونن. میخواییم از کسی حرف بزنیم که امام شافعی در وصف ایشون فرمودند که همه فقیهان و هر کسی که میخواد در فقه عالم و اندیشمند باشه و ماهر باشه باید در محضر این امام بزرگوار بشینه. مثل امامی که زندگیش یک زندگی انقلابی بود و هرگز کمر در مقابل هیچ طاغوت و هیچ ظالم و ستمگری خم نکرد. امام بزرگواری که ما میخواییم امروز در موردش حرف بزنیم اسمش هست الامام الاعظم، فقیه عراق و فقیه ملت و عالم این امت و امام ائمة الفقها، امام بزرگترین فقیهان، حضرت ابو حنیفه النعمان ابن ثابت کوفی رحمت الله علیه. امام ابو حنیفه از موالید سال 80 هجری یعنی 699 میلادی، یعنی در ابتدای قرن دوم که از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم تاریخ چندانی نگذشته بود. حدود 70 سال از رحلت آن جناب میگذشت که ابو حنیفه نعمان به دنیا اومد، یعنی اینی که صحابه در وقت ولادت ایشون هنوز در قید حیات بودند. در کوفه در شهر عراق امام ابو حنیفه فارسی زبان به دنیا اومد. ایشون تعداد زیادی و میگن که 7 تا از صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رو دیدن. از این رو به ایشون اطلاق داده میشه که ایشون از جمله تابعیان هستند. به هر حال در زمانی که ایشون زندگی میکردن زمان کبار تابعیان بود و ایشون از محضر بزرگترین تابعیان، یعنی بزرگترین افرادی که شاگردان مستقیم صحابه بودند و صحابه‌ای که دست پرورده های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و فارغ التحصیلان مکتب رسالت هستند. این امامی انقلابی، امام ابو حنیفه نعمان، در زندگیش خب سختی های زیادی رو تحمل کرد. و چرا میگیم انقلابی؟ چون که 2 مرحله از زندگیش بسیار مرحله سختی بود. در زمان دولت امویان وقتی که زید بن علی زین العابدین بر خلاف حکومت وقت قیام کرد و ظلم و ستمی که در اون زمان بود، امام ابو حنیفه با ایشون همگام بود و میخواست که ایشون رو کمک کنه، اما میدونست که به هر حال کاری که زید میکنه کار بی نتیجه ای هست، کار درستی هست، اما وقتش نیست و هر چیزی به اصطلاح آمادگی خاص خودش رو داره. واسه همین با ایشون همراه نشد، شمشیر به دست نگرفت، اما تا جایی که میتونست همکاری کرد و کمکش کرد. امام ابو حنیفه از نظر اقتصادی وضعش خوب بود، تاجری بود، پرشه میفروخت و در این حالی که در کار تجارت بود در کار علم و اندیشه هم
بهره بسیاری رو داشت. بعد از اون خب پادشاه وقت ایشون رو به زندان انداخت و شکنجه شد. مدت زمان طولانی رو در زندان گذراند تا اینی که به اصطلاح فرصتی پیدا شد و تونست فرار کنه و خودش رو به مکه برسه. تقریبا سال 130 بود که به مکه مکرمه رسید و مدت زمانی رو باز اونجا سپری کرد در رحاب خانه خدا و در محضر علما و فقهای آن زمان و محدثین و بزرگان علم و اندیشه آن زمان. بعد از اون مرحله تاریخ سقوط امویان بود و به اصطلاح حکومت عباسیان. در حکومت عباسیان ایشون وضعشون بهتر شده بود. عباسیان در ابتدای کارشون خب صدای حکومت اهل بیت بود. عباسیان از اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بودند. اما بعدها به هر حال با گذشت زمان و تغییر و تحولاتی که در سیستم سیاسی به وجود میاد، باز هم امام ابو حنیفه انتقادات شدیدی بر نظام حکومت داشتند تا اینه که محمد نفس زکیه قیام کرد بر علیه حکومت آن زمان و امام ابو حنیفه با ایشون همگام بود. انتقاد شدیدی از عباسیان داشت و سعی کرد که به اصطلاح به گونه‌ای وضع و حال روزگار رو به اصطلاح درست کنه، اما نمیشد. به هر حال حکومت ابو جعفر به ایشون به اصطلاح پیشنهاد کردند که شهر بغداد هست، بغداد رو می‌خوایم زنده کنیم و شما رو قاضی القضات بغداد تعیین کردن. ایشون نپذیرفتند و بعد از این هم به زندان افتادند و شکنجه شدند. در هر حال ایشون در سال 150 هجری چشم از جهان بستند و در مقبره خیزران در بغداد دفن شدند که الان در همون محوطه مسجد جامع امام اعظم هست و مشهور هست. امام ابو حنیفه از ابتدای زندگیشون این روایت هست که ایشون خب هم میخواستند که به اصطلاح پدرشون بازرگان بودند، پارچه فروش بودند و در بازار بودند و ایشون هم کار بازار رو میکرد، هم در پی علم و اندیشه بود، تا اینی که امام شعبی که از علمای اندیشمند اون زمان متوجه شد که این جوون خیلی زیرک و باهوش هست. ازشون پرسیدند که شما مشغول چه کاری هستید؟ گفت بیشتر وقتم تو بازار و تو دکان هستم و در بین علما هم هستم و کسب علم هم میکنم. امام شعبی ایشون رو نصیحت کردند که پسرم شما وضع اقتصادی خوبه و مشغول علم بشوی بهتر است، چرا که من میبینم که خیلی پسر زیرک و باهوشی هستی. ابو حنیفه نعمان نصیحت امام شعبی رو گرفت و در پی علم و اندیشه برآمد. در اون زمان بیشتر تخصصاتی که در جامعه بود و در دانشگاه‌های اون زمان تخصصات مثلا که علم کلام بود، علم فلسفه و عقاید و اینها، و تخصص لغویات بود، زبانشناسی، ادب و نحو، تخصص شعر و شاعری و ادبیات بود، تخصص قرائت قرآن کریم بود، تخصص حدیث بود و تخصص فقه. ایشون اومدن در همه این مجالات یه مقداری کار کردند و در پی این بودند که ببینند که میلشون به کدوم تخصص بیشتر است، اما از هر تخصصی بهره‌ای بردن. با خودشون اندیشیدند که اگر من به اصطلاح برم و متخصص علم کلام باشم و در مناقشه و مجادله فرقه های باطلی که در اون زمان در عراق سبز شده بودند، عراق منطقه بسیار پرآشوبی بود و تا امروز هم چنین هست. منطقه عراق به هر حال از مهد اسلام از مکه و مدینه منوره فاصله داشت و این فاصله و نبود تعداد زیادی از
صحابه نرسیدنشون به این منطقه که کمبود بسیاری از خب مرحله‌ای که ما درش حرف میزنیم به اصطلاح قرن نزدیک به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست که هنوز تألیف و نوشتن و ثبت احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روش زیاد کار نشده و در دسترس نیست. کتاب هنوز به اون وضعی که باید باشه نیست. به هر حال اون مرحله است که به اصطلاح ورق و قلم و اینا خیلی هزینه بر هست. در این به اصطلاح مرحله از تاریخ اسلام خب در عراق گروهک های زیادی به هر حال اونجا یک رقابت سیاسی بین افراد و قبایل اونجا بود. تشیع اونجا سر از خاک برآورد، خوارج در اونجا بودن، افراد زیادی به اصطلاح کرامیه و نمیدونم مذاهب مختلفی در اونجا سر از زمین برآوردن. امام ابو حنیفه با خودش میاندیشید که اگر من برم متخصص بشم در علم کلام و در مناظرات و اینا، خب با افراد مختلفی باید مناظره بکنم، خب میشم یک انسان جدلی که زیاد شایسته من نیست. اگر برم متخصص بشم در ادب و در نحو و اینا، باید بشینم بچهای کوچیک رو زبان ادبیات و زبان عربی رو یاد بدم. اگر برم شاعر بشم، خب باید برم پادشاهان رو مدح و ثنا بکنم که این همش توش دروغ و این حرفا میاد و دین آدم از دست میره. اگر برم در علم قرائات هم متخصص بشم و در خب این معانی قرآن کار آسونی نیست و در این حال دیگه مرحله به اصطلاح باید بشینم و بچهای کوچیک رو قرآن یاد بدم، قرائات یاد بدم، با شاگردان کلاس های پایین سر و کله بزنم. اما اگر برم در فقه مهارت پیدا کنم و تخصص فقه رو انتخاب کنم، خب در فقه مرحله‌ای هست که شاگرد اومده مراحل ابتدایی تدریس رو طی کرده، قرآن رو حفظ کرده، احادیث رو حفظ کرده، الان استنباط احکام از احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هست. خب مراحل پیشرفته دانشگاهی رو من اونجا باشون سر کله دارم با فقیهان و اینا. این بود که راه فقه و تخصص فقه رو انتخاب کرد. البته پیش از این در علم کلام و مناظره اهل باطل و مذاهبی که در اون زمان بودن تبحر پیدا کرده بود. ایشون ابتدای کار در محضر حماد ابن ابی سلیمان که استادشون هستند نشستند و تا 40 سالگی حدود 20 اندی سال داشتند که در محضر حماد نشستند و تا 40 سالگی در رکاب ایشون بودند. وقتی خودشون میگن که وقتی که من 40 ساله بودم با خودم گفتم که الان دیگه من فقیه شدم و متخصص شدم، الان من به جای این که برم پیش استادم حماد بشینم، بهتر از اینه که من برم یک کلاسی برای خودم تشکیل بدم و دانشجوهایی واسه خودم داشته باشم و تربیت کنم. میگه یک روزی با همین نیت وارد مسجد شدم. وقتی که به اصطلاح استادم رو دیدم که گوشه نشسته و مشغول تدریس هست، دیگه روم نشد، رفتم در محضر ایشون نشستم و از بخت خدا اینچون بود که ایشون در کوفه بودن که یک اتفاق افتاد که نامه‌ای آوردن برای استاد حماد که یکی از خویشانشون در بصره وفات کرده و وارثی نداره و ایشون باید برن اونجا. خب استاد حماد از عزم سفر به بصره رو کردند و کلاسشون رو به من سپردند که من در غیاب ایشون بر مسند تدریس بشینم. خب من هم شروع کردم به صورت تدریس کردم و مسائلی از فقه که از من پرسیده میشد و قبل از این من از استادم اینها رو یاد نگرفته بودم و خودم الان وقت اون بود که در محک امتحان قرار بگیرم و از قرآن و سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم جواب این مسائل رو در بیارم. تقریباً چیزی حدود 60 مسئله بود که اینا رو هر مسئله نوعی که میشد من اینا رو یادداشت میکردم و هم سوال رو هم جواب رو، تا اینی که استاد برگشتند و من این جوابای خودم رو در
محضر ایشون آوردم که بله استاد در غیاب شما همچنین سوالاتی بود که من خودم استنباط کردم و اجتهاد کردم در این مسائل. استاد 40 تا از اینها رو تایید کرد و 20 تاش رو تصحیح کرد. فهمیدم که نه، من هنوز باید در محضر استاد باشم و ایشون ادامه ماجرا در محضر استاد حماد ابن ابی سلیمان بودند تا اینکه استاد حماد از جهان چشم فرو بست و ایشون شدن نشستند بر مسند فقه استادشون حماد. شیوه استنباط اصول و ضوابطی که امام ابو حنیفه برای خودشون انتخاب کرده بودند و خیلی مهم بود که بعدها این مذهبی که ما امروز با اون به سلام اصلی مذهب امام ابو حنیفه بر این اصول و قواعدی که به اصطلاح امام تونسته بودن بهش برسند به اصطلاح ساخته شد. اولین موردی که خودشون میفرمایند که من اولین کاری که میکنم آخذ بکتاب الله، من میام و مسائل رو از قرآن کریم استنباط میکنم. اگر اون موردی که به اصطلاح مطرح شده بود نتونستم در قرآن پیداش کنم، برمیگردم به سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اگر در سنت پیامبر اون رو نیافتم میام به اجتهادات و رأی و فقهی که صحابه اون رو به اصطلاح مطرح کردن و در بین قول صحابه هم به اصطلاح خب اقوال متعددی اگه باشه میبینم کدوم مناسبتر هست اون رو میگیرم. اما هیچ وقت قول مثلا یکی از تابعین یا بعدی ها رو بر صحابه، بر فتوای صحابه ارجحیت نمیدم. بعد از اون اگر قول صحابه‌ای نیافتم میام به اصطلاح پیش کبار علمایی که اون زمان هستند. خب خودشون از کبار تابعین هست دیگه و از تابعین هست. در اون زمان مثلا ابراهیم و شعبی و ابن سیرین و حسن و عطا و سعید ابن مسیب و اینها بودن و خب میفرمایند که من رأی اونا رو هم نگاه میکنم، اجتهادهای اونا رو هم نگاه میکنم، خودم هم اجتهاد میکنم. اون اجتهادی که به اصطلاح خودم بهش میرسم اون رو اولویت میدم بر همه این موارد. پس اون اصول ضوابطی که امام برای مذهبشون داشتم، اول قرآن کریم هست، بعد سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هست، بعد از سنت و قرآن کریم اجماع صحابه هست، اون چیزی که تمام صحابه بر اون اتفاق کردند و یا علمای به اصطلاح زمان بر اون اتفاق آرا دارند، زمان خودشون که زمان تابعین هست دیگه، یا اجماع صحابه هست یا اجماع مثلا کبار تابعین. بعد از اون مرحله قیاس هست که اگر یک چیزی رو نیافتم در اجماع هم نبود، میام چیکار میکنم؟ اون قضیه اگر چیز مشابهی داره در فقه اسلامی، یک چیز مشابهی داره که این فرع مثل اون اصل هست، هم تماما با اون شباهت داره، میام اینجا قیاس میکنم. و اگر به اصطلاح حدیثی رو حتی اگر حدیث ضعیفی هم بود در این باب یافتم، بر قیاسم ارجحیت میدم. بعد یک مورد دیگه هم داشت به اصطلاح مرحله بعدیش استحسان هست. استحسان هم اون چیزی هست که برای مستفتی بهتر هست، اون چیزی که به اصطلاح برای مستفتی بهتر هست و خوب هست و با توجه به اون دلیل هایی که هست اون استحسان رو انتخاب میکنم و در مرحله آخر اون عرف و عادتی که در جامعه هست و اون هم استنباط از اون روایتی که از ابن مسعود اومده که میفرمودند ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن، اون چیزی که همه مسلمان ها اون رو خوب میدونند و مورد پسند همه مسلمان ها هست، پس اون هم پیش خداوند مورد پسند هست، در حالی که با عقل و با درایت و با متون دینی هیچ گونه تعارضی نداشته باشه. امام ابو حنیفه در تجارتش ایشون رو شباهت میدن به حضرت ابوبکر صدیق که بسیار بسیار انسان با ورع، با تقوا و بسیار هراس داشت که نکنه خدایی نکرده یک
مبلغ ناچیزی حتی از حرام وارد مال ایشون بشه. آوردن که مثلا یک خانومی اومد و یک پارچه ابریشمی رو داشت و میخواست بفروشه. ظاهرا این خانم مثلا این پارچه بهشون هدیه داده شده بود، نمیدونست قیمتش چقدره. اونه اومد امام پرسیدن که خب چند میفروشی؟ خانم گفت که 100 دینار. امام دیدن که این ارزشش بیشتر از این هست که به اصطلاح این خانم میاد به 100 میفروشه. گفت که این با ارزشتره، بیشتر میشه این رو خرید. گفتن که 200 تا. گفتن نه بازم ارزشش از 200 تا هم بیشتره. خانم گفت که منو مسخره میکنی؟ کی است که به اصطلاح چیزی رو ارزون بهش برید بعد بخواد که قیمتش رو بالا ببره تا بخره؟ گفتن که نه، شما برید و با یک کسی که به اصطلاح در این تخصص داره یا میدونه ارزش این متاعی که شما دارید رو میدونه، از مردای خانواده‌ات، از آشناهاتون برید مشوره کنید و قیمت مناسبی که بدید من میخرم. خانم اومد گفت که 500 بهش رسیدم و امام این رو به 500 گرفت، یعنی 5 برابر اون قیمتی که خانم در ابتدای کار عرضه داشت. اما امام از پرهیزکاری و صلاح و تقواش بود که خیلی محتاط بودند. حتی میارن که یکی از کسی که باشون شریک بود، امام یک پارچه چیزی بهشون داده بودن برای فروش، اما گفته بودن که این فلان عیب رو داره، وقتی که به اصطلاح کسی رو میاد میخره باید بهش بگی که این عیب داره ها. اون بنده خدا هم در اثناء خرید و فروش اون پارچه رو هم فروخته بود و یادش رفته بود که برای مشتری عیبش رو بیان کنه. حالا مشتری رو از کجا میشه پیداش کرد؟ مشتری کیه؟ خدا میدونه کی بوده و رفته و بران. امام وقتی این حرف رو شنید به همه اون مبلغ اون به اصطلاح پارچه، همه اون مبلغ رو در راه خدا صدقه و خیرات دادن و نخواستند که چیزی از اون رو استفاده کنند که مبادا در اون کوچکترین شبهه‌ای باشه. و در انفاق بر اون در طول سال به اصطلاح اون مبلغی که به دست می آورد اون رو سعی می کرد میرفت پیش علما و دانشمندان اون زمان، اونهایی که مشغول به علم و دانش بودند و دعوت و در مقام استازی بودند و به جامعه خدمت میکردند، میرفت تمام نیازهای اونها رو برآورده میکرد، به اونها مبالغی رو هدیه میداد و میگفت که این از جانب من نیست، این فضل الله علی فیکم، این فضل خداوند متعال است که به من داده تا به شما برسونم و الا هیچ فضلی من بر کسی ندارم. و در خودشون هم به اصطلاح بسیار انسان شایسته، بسیار انسان با تقوا و بسیار انسان شیک پوشی بودند که لباسشون همیشه شیک بود و هیبت خاص خودشون رو داشتند و همیشه هم به اصطلاح خوشبویی و اینا استفاده می‌کردند. از مؤلفات ایشون به اصطلاح در اون زمانی که امام ابو حنیفه بودند در ابتدای کار بود و زیاد به اصطلاح تألیف رواج نداشت، واسه همینه که کتاب‌های زیادی در اون زمان نگاشته نشد. اما از ایشون کتاب فقه الاکبر و الفقه الاوسط و العالم و المتعلم و بعضی از رساله هایی که نوشتن بر جا مونده است. در توصیف امام ابو حنیفه، امام وکی ابن جراح که استاد امام شافعی باشند میفرمایند کان ابو حنیفه عظیم الامانه، ابو حنیفه بسیار انسان امانتداری بود. کان یؤثر رضا الله تعالی علی کل شیء، تنها هدفش رسیدن به رضایت خداوند متعال بود و در راه رسیدن به رضایت خداوند از هیچ چیزی به صلاح کوتاهی نمی کرد. ولو اخذته السیوف فی الله تعالی لاحتملها، اگر اون رو در راه خدا با شمشیر تیکه تیکه پاره می کردن اون متحمل می شد و به صلاح خودش رو نمی باخت. امام شافعی هم در وصف امام ابو حنیفه در توصیف ایشون میفرمایند که به صلاح هر کسی که بخواد در فقه به مقام استادیت برسه باید از فقه امام ابو حنیفه و از محضر ایشون بهره بگیره. کان ابو حنیفه ممن وفق له الفقه، ابو حنیفه خداوند متعال فقه رو اون رو موفق کرده بود تا در فقه
برای خودش به اصطلاح یک متخصص باشه. امام احمد در مورد امام ابو حنیفه میفرمایند ان ابا حنیفه من العلم والورع والزهد وایثار الاخره بمحل لا يدركه احد. کسی نمیتونه در علم و در ورع و در زهد و پارسایی و در ایثار آخرت، در فکر برای به اصطلاح در مسابقه برای رسیدن به آخرت با حضرت امام ابو حنیفه به اصطلاح مسابقه بده و از ایشون پیشی بگیره. در خب به هر حال ایشون از صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه، از تابعیان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمرده میشن که صحابه رو ملاقات کردند و از جمله صحابه‌ای که در روایات اومده است که امام ابو حنیفه با اونها دیدار کردند و اونها رو دیدند حضرت انس ابن مالک هست. افراد دیگری هم نام برده میشن مثل عبدالله ابن جزء الزبیدی و جابر ابن عبدالله و معقل ابن یسار و واصل ابن الاسقع و عایشه بنت عمر و عبدالله ابن انیس، اما بیشتر مشهور است که ایشون صحابی بزرگوار انس ابن مالک رو که خداوند در زندگی انس برکت داشت و به اصطلاح سالیان درازی رو زندگی کردند رو ایشون ملاقات کرده. امام ابو حنیفه مشهور است به علم غزیرشون، به پارسایی و تقوا در عبادتشون و در نمازشون که در این باب قصه های بسیاری اومده که بعضی هاشون مثلا جای بحث داره، اما واقعا تا به هر حال در علم و پارسایی و زهد و تقوا و عبادت ایشون خیلی حرفها گفته شده که عبدالله ابن مبارک میفرمایند که قدمت الکوفه فسألت عن اورع اهلها فقالوا ابو حنیفه. من وارد کوفه شدم، عبدالله ابن مبارک این عالم بزرگوار میفرمایند که وارد کوفه که شدم پرسیدم که پرهیزکارترین عالمان و اهل کوفه کی هستند؟ به من اطلاع دادند که امام ابو حنیفه سرآمد همه هستند و شخصیت بسیار باوقاری داشتند و در مناظرات خیلی ماهر بودند و سینه گشادی داشتند. این طبیعت همه علما و اندیشمندان هست که اهل علم همیشه سینهشون باز هست و دیگران رو تحمل میکنند و میگفتند اللهم من ضاق بنا صدره فان قلوبنا قد اتسعت له. خدای بارالله اونی که ما توان تحمل ما رو نداره و با ما در میفته، اما دلهای ما گشاد است و ما اون رو میتونیم متحمل بشیم. این افرادی که مثلا می اومدن بعضی‌ها عصبانی میشدن در مجادلات، برای بچه‌های علم که به اصطلاح چند کلمه یاد گرفتن، همیشه افرادی کم علم هستن عقلهای سبکی دارن. اونهایی که میبینید که هی میگن این آقا فاسق است، این فاجر است، این نمیدونم فلان است، این علان است، خودشون رو منکر و نکیر قرار دادن و مردم رو به اصطلاح انگار که به اصطلاح اینا داورند و حاکمند و قاضیند و بر مردم حکم میکنند که این فاسق است، اون فاجر است، این گمراه است، این فلان هست. اینها افرادی هستند که چند آیه از قرآن رو گرفتن، چند حدیث گرفتن، عموم دین رو و کلی دین رو نشناختند. این باعث شده که به اصطلاح عقلهای پوچی داشته باشند و چنین به همدیگه بتازند، در حالی که اهل علم چنین نبودند. وقتی که به امام ابو حنیفه میگفتند که این مبتدع است، این زندیق هست، میفرمودند غفر الله لك الله یعلم منی خلاف ذلك. خداوند از شما در بگذره، خدا میدونه که من چنین نیستم و انی ما عدلت به منذ عرفته، و از وقتی که من خدام رو شناختم از خدام رو نگرداندم. ولا ارجو الا عفوه ولا اخاف الا عقابه. من امیدم عفو و غفران الهی است و از این همه زحمت میکشم برای علم و اندیشه و کمک به مردم و آموزش دیگران و همه اینا به خاطر این است که از عذاب الهی میترسم. از هارون الرشید اومده است که از ابو یوسف که شاگرد امام ابو حنیفه باشند پرسید که در مورد امام ابو حنیفه اخلاقش به من بگو چطور آدمی بود. ایشون فرمودن کان والله شدید الذب عن حرام الله. ایشون از
حرمات الله عزوجل و از قوانین الهی به شدت دفاع می‌کردند، مجانبا لاهل دنیا، از اهل دنیا و افراد دنیا پرست و کسایی که همشون و غمشون همش دنیا هست دوری می‌کردند. طویل الصمت دائم الفکر، خیلی سکوت می‌کردند و همیشه در فکر بودند. لم یکن محضارا ولا ثرثارا، انسان بیهوده گو و حرفای بیهوده نمی گفت. و ان سئل عن مسئله عنده منها علم اجاب فيها ما علمته یا امیر المؤمنین الا صائنا لنفسه و دینه. اگر در مورد مسئله از ایشون میپرسیدن و میدونست، علم داشت بر اون مسئله، جواب میدادن و همیشه دین خودشون، عزت نفس خودشون رو حفظ میکردن. مشتغلا به نفسه عن الناس لا یذکر احدا الا بخیر، همیشه مشغول به خودشون بودند و هرگز به دیگران اهانت نمیکردند و خودشون رو به دیگران مشغول نمیکردند که فلانی چی میگه، فلانی چی کار میکنه، و به این صورت خودشون رو ضایع نمیکردند. و اهل تواضع و فروتنی بودند، شخصیت بسیار قوی داشتند و شاگردان بسیار خوبی رو به جامعه اسلامی تقدیم کردند که شخصیت‌های مثل امام ابو یوسف، امام زفر و امام محمد ابن حسن شیبانی، اینها از جمله شخصیت‌هایی هستند که در محضر امام ابو حنیفه پرورده شدند. این هرچه از امام ابو حنیفه بگیم و در سیرت ایشون کم هست و میشه کتاب‌ها در این باب نوشت و نوشته هم شده است. امام ابو حنیفه این شخصیتی که الان جزء بسیار بزرگی از جامعه اسلامی خودشون رو اتباع امام ابو حنیفه در فقه میدونن، کسی که نه در فقهش تعصب داشت و نه دیگران رو هم قبول داشت و این شیوه امام ابو حنیفه هست. و همیشه هم میفرمود که هر وقت دیدید که رأی من مخالف قرآن یا سنت هست، بزنید رأی من رو به دیوار و اصل رأی من قرآن هست و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، حدیث درستی رو که پیدا کردید اون رأی منه. پس مذهب ابو حنیفه نعمان قرآن هست و حدیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و فقه و درایت بزرگی که بتونه از قرآن و حدیث استنباط‌های درستی بکنه و اجتهاد درستی بکنه و راهکار برای جامعه بشریت و برای مسلمان‌ها تقدیم کنه. این بود امام ابو حنیفه نعمان رحمت الله علیه. از خداوند منان تمنا داریم که ایشون رو و سایر علما و نیاکان ما رو که در مسیر علم و دانش زحمت‌های فراوانی کشیدند رو مورد غریق رحمت خودشون قرار بدن و ما رو در بهشت برین با این بزرگان یک جا جمع کنند. تا دیداری دیگه و یکی دیگر از ستارگان نامدار نامین سرزمین فارس، همه شما عزیزان رو به الله منان میسپارم.